در تاریخ هم سراغ نداریم یک چنین حرکتی هر سال گرمتر از سال قبل شما با زائران حسینی چیزهایی است که نظیر ندارد. از روی عشق و علاقه ای که به امام حسین دارید پای زائر امام حسین رو شستشو میدید، بدن او رو در خستگی‌های شدید کمک میکنید، به او غذا میدید، به او جای خواب میدید، چون زائر حسین است. عشق به حسین ابن علی یک امر استثنایی است. شبیه این رو در هیچ جا در هیچ زمان سراغ نداشتیم و نداریم. این حرکت حسینی در گسترش معرفت به امام حسین علیه السلام نقش دارد. دنیای دچار ظلم و فساد و دناعت و لعامت محتاج معرفت آزادگی حسینی و حریت حسینی. امروز مردم دنیا، جوانهای دنیا، ملتهای بیغرض برای یک چنین حقیقتی دلهاشون میتپد. این خون حسین ابن علی است که دارد می جوشد. بعد از 1400 سال روز به روز تازه تر می شود، زنده تر می شود. این همون پیام عاشوراست که از حلقوم ابا عبدالله و حلقوم زینب کبری سلام الله علیهما در نهایت غربت و تنهایی صادر شد. امروز فضای عالم رو فرا گرفته است و فرا میگیرد. این یک آیت عظمایی است که خدای متعال داره نشان میده. اربعین جهانی شد و جهانی تر هم خواهد شد. این همون پیام عاشوراست.